سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. نوار قلب دیگری رو هم امروز با هم مرور خواهیم کرد. این نوار قلب مربوط به خانم 43 ساله دیابتیکی هست که به دلیل سینکوپ پرسینکوپی احساس سرگیجه و خستگی به اورژانس مراجعه و با توجه به نوار قلب بستری میشه. نوار قلب این بیمار رو در هنگام مراجعه به اورژانس ملاحظه می‌فرمایید و من طبق روال گذشته چند لحظه سکوت می‌کنم تا شما ارزیابی اولیتون از نوار قلب را انجام بدید. همان گونه که شما هم ملاحظه کردید ریتم بیمار سینوسی هست با ریتی در حدود 50 تا 55 بیت در دقیقه. QRS به نظر نرو بدون پاتولوژی خاصی هست. تغییرات STT جزئی و محدود به لیدهای تحتانی و پرکوردیال به میزان اسید دپرشن هایی حدود نیم تا 1 باکس بدون وجود شواهد واضحی از ایسکمی فعال و اکوت کرونی سیندروم و همچنین ملاحظه می‌فرمایید که از هر 3 یا 4 موج پی یکی به بطن منتقل نمیشه. الگوی انتقال موج پی به بطن دارای روالی هست که ما اون رو تحت عنوان بلوک درجه دوم از نوع ونکباخ میشناسیم. یعنی پی آر به تدریج طولانی میشه و میزان پی آر قبل و پس از بلاک با هم به مقدار مشخص و قابل توجهی اختلاف دارند. میزان پی آر در اینجا قبل از پی بلاک شده در حدود 340 تا 350 میلی سکند هست که پس از پی بلاک شده میزان پی آر حدود 240 میلی ثانیه باشه. البته لازم به ذکره که میتوان نوع ونکباخ رو لزوماً نوع تیپیکال در نظر نگرفت، چرا که در این قسمت همان گونه که شما ملاحظه می‌فرمایید بیشترین میزان افزایش پی آر نه در کامپلکس دوم که در کامپلکس سوم اتفاق افتاده، اما همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید شدت پی اینتروال هم تغییراتی رو نشون میده. بنابراین در مجموع به نظر میرسه در کنار اختلال هدایتی در سطح ایوی نود یک برادیکاردی واضح سینوسی هم مشاهده میشه. اجازه بفرمایید این یافته ها رو با سایر یافته ها از جمله علائم بالینی مطابقت بدیم. علائم اصلی که این بیمار در هنگام مراجعه به اورژانس ذکر میکنه علائمی مانند سینکوپ، پرسینکوپ، احساس تهوع، خستگی، رنگ پریدگی و تحریک صدر به هنگام بروز علائم هست. همراهانش ذکر میکنند در هنگام بروز علائم بیمار کاملا حالت رنگ پریده داره. هایپوگلایسمی در بیمار رد شده. بیمار دیابتیک هست و وزنی حدود 84 کیلوگرم با قدی در حدود 168 سانتی متر داره که نشان دهنده مقداری افزایش وزن در بیمار هست. در شرح حالی که از بیمار گرفته شد علائمی مبنی بر اسلیپ آپنیا نداشت. همچنین تریگرهایی که باعث بروز علامت در بیمار میشد غالباً حضور در مناطق شلوغ، فضاهای دربسته و گرم و همچنین ایستادن به مدت طولانی به صورت کار در محل آشپزخانه و سایر فضاها بود. در مجموع به نظر میرسه بیمار علائم واگوتونی واضحی داره. سوالی که اکنون مطرح میشه این هست که آیا این یافته های نوار قلب
بیشتر مبنی بر وقوع بلاک در زمینه هایپرواگوتونی هست یا به جهت دیابت 3 ساله بیمار و احتمال فشار خونی که به اثبات نرسیده دچار اختلال در سیستم هدایتی شده و ما اکنون شاهد الگوی ونکباخ در این بیمار هستیم. به همین منظور جهت بیمار آتروپین تجویز شد و شما ملاحظه می‌فرمایید که ریت سینوسی افزایش پیدا کرده، میزان پی آر چیزی حدود 200 تا 220 میلی ثانیه هست. تغییرات SCT علیرغم افزایش ریت قلبی تشدید پیدا نکرده و بیمار علائم بالینی ایسکمی رو نشون نمیده. بنابراین به نظر میرسه با تجویز آتروپین بهبود در هدایت AV نود هم صورت گرفته که این نشان دهنده وجود اختلال لااقل در AV نود هست و در قسمت‌های سابنودال خوشبختانه مشکلی وجود نداره. به همین منظور علاوه بر انجام اکوکاردیوگرافی دقیق که شما نتیجه آن رو ملاحظه می‌فرمایید، نشانه ای از والموشن ابنورمالیتی واضح دیده نشد و از آنجایی که بیمار علائم ایسکمیک واضحی رو نشون نمیداد اقدام به تست ورزش شد. در تست ورزش هارت ریت بیمار به وضوح افزایش پیدا کرده و همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید میزان پی آر هم چیزی حدود 180 تا 200 میلی ثانیه هست. تغییرات ایسکمیک واضح در حین تست ورزش دیده نمیشه و بیمار هیچ گونه علائمی مانند چست پین و یا تنگی نفس غیر معمول رو ذکر نمیکنه. در فاز ریکاوری همان گونه که ملاحظه میفرمایید بیمار شواهدی از ویگوتونی رو نشون نمیده اگرچه احساس خستگی زودرس میکنه. با توجه به اینکه امواج تی مثبت شدن و با توجه به اینکه بیمار در هر صورت یک دیابت 3 ساله داشته و با توجه به افزایش وزن بیمار اقدام به سیتی آنژیو میشه که بررسی کورونری بیمار منفی بوده و خوشبختانه علائمی از تنگی عروق کورونر مشاهده نمیشه. به همین دلیل با تشخیص احتمالی وقوع مکرر حملات در زمینه هایپرواگوتونی بیمار تست تیلت میشه و به هنگام تست تیلت بیمار علائم مشابهی رو نشون میده و احساس تعریق، تهوع و برادیکاردی شدید میکنه و از هوش میره. البته در هنگام تست تیلت بیمار تنها برادیکاردی سینوسی همراه با افت فشار رو تجربه میکنه و شواهدی از AV بلاک وجود نداشته. پس از صحبت با بیمار و توضیح شرایط و همچنین امتناع ایشان از تعبیه پیس میکر که به نظر نمی رسید جهت بیمار در این مرحله لازم باشه، روش کاردیو نورو ابلیشن به بیمار پیشنهاد میشه. کاردیو نورو ابلیشن روش نوینی هست که شما با استفاده از کاتترهای ابلیشن و امواج رادیو فرکانسی در قلب در محلهای آناتومیک و با تشخیص خصوصیات الکتروفیزیولوژیک اقدام به دادن حرارت به ساختمان‌های نزدیک به گانگلیون‌های پاراسمپاتیک در قلب می‌کنید.
محل‌های مشخصی در قلب نزدیک به مجاورت این گانگلیون‌های پاراسمپاتیک هستند. پس از ابلیشن این گانگلیون‌ها که تعدادی از آنها بر روی عملکرد SA نود و تعدادی از آنها بر روی عملکرد AV نود اثرگذاری بیشتری دارند، میتوان شاهد افزایش ریت سینوسی و هدایت بهتر در AV نود بود. به همین دلیل با توجه به اینکه بیمار علائم بالینی ویگوتونی واضحی داشت، پاسخ به آتروپین قابل قبولی داشت، پس از انجام کاردیونورو ابلیشن همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید ریت سینوسی افزایش پیدا کرده، میزان پی آر همچنان چیزی حدود 200 میلی ثانیه هست که میتواند رد پای از اثرگذاری دیابت بر سیستم هدایتی بیمار باشه و بیمار طی پیگیری های بعدی فاقد علامت بالینی نظیر سینکوپ، پرسینکوپی و خستگی و تعریق زودرس بود. از این جهت چنانچه در بیماران به خصوص در سنین جوان و میانسالی با علائمی نظیر برادیکاردی شدید سینوسی و یا AV بلاک هایی که منطبق با اختلال در سطح AV نود و ونکواخ ریتم باشند، میتوان پس از ارزیابی های اولیه به خصوص انجام تست آتروپین و تشخیص اثرگذاری هایپرواگوتونی بر رفتار AV نود و SA نود کاردیو نورو ابلیشن رو به این بیماران پیشنهاد کرد. این روش دارای اثرگذاری مطلوبی هست و ریکارنس ریت نسبتاً پایینی رو داره، اما مانند هر اقدام تهاجمی دیگر حتما باید به یاد داشته باشیم مهمترین گام پیدا کردن بیمار مناسب برای انجام این عمل هست. لذا نگاه همه جانبه به نوار قلب و بالین بیمار برای تصمیم گیری ضرورتی انکارناپذیر است. قبل از پایان این ویدیو خواهش میکنم به چند نکته مهم بالینی توجه بفرمایید. امیدوار هستم که این ویدیو مطالب آموزشی مهمی رو برای شما به ارمغان آورده باشد. دیدن نظرات شما به توسعه این ویدیوهای آموزشی کمک بسیاری خواهد کرد. همه شما رو به خدا میسپارم. شاد و موفق باشید.